سلام علیکم دوستا خوبین جانشون جورا بخیر هستین دوستا گل باز ما یک پروگرام قربان تیار کرده اینال بخیر سن طرف کوماره است رمضان نبی دیگه که است رضا رمضان خو قد نبی اردن در ډیوټي رضا د ایران رفت اینال این دیگه رضا ما میخوایم قد کو ببرم بچه برارم است علمی کیت این دفعه بخیر به پشت ازی میدم مردم باری بخیر تو خانم که چقدر زور داره چقدر نداره हाँ हाँ सही है ठीक है شافو اینا بود میده میده خیلی های های تازه دیگه از پای کوتل ریشته
امروز اندوالا جایش خالی. رمضان استاد میگه مصروف بود و نبیم رفته دیگه طرف کراچی. خدا سفرش به خطر کنه. الهی آمین. تمام اندوالا دیگه رضا ایران رفت. رضا ایران است. هر کس هر جای باشد خوش باشد. بخیر باید نه؟ ما خو امروز رئیس طرف کو. جای تمام دوستا خالی. بیشک امید یار چی موسم ماشاءالله بهترین است. والله اول نه بارش هم است. همین سال یکی دیگه اول نه بارش خدا کنه که انشالله یک بهترین بارش کنه. ممکن است بیخی از یاد میگفتند که آخری دفعه بارش کی کرده بود. نه انشالله مونه. باز امید است انشالله خوب بارش. همینطور چند روز پیش مسئله آدم که از روز جمعه در بلوچستان تروت گوادر مطلب مختلف شهرها که است بارش امکانات زیاد است. نه امید خدا. خدا کنه که این بارش ما بسیار گرفته مزانه. نه اون خود گرمی بود یعنی بارش یخی که سالا که سنگام که تمام شی چمک میده. ازی طرف برو. یارا ماشاءالله عجب موسم تیار شده. عجب دیگه. من خوشحال کمرمین آوردم. از یک ده پیش ما ماری. نه ماچیس نمیری. آدم که از دفعه کومه یک نیست ضرور بزنم. در نظر از من اول خب من زیاد دل میده بودم نه. او منمزو والا نه دل میده چاره نداره نه. او خونیه که الان که اصلا من دل میده که مگفته که آره یوتیوب والا که هست حوصله ترتوم که لبریز میشن که لبریز میشن. باز ما واقعا هیچی سوش میکرد ما شک نیه یا خب باز ما ویدیو هم نمینداختم نه ویدیوش نبود دیگه. اوه نجریه کجا؟ اوه پیش رفته رایه نه بابا اون کی میخواه های چی باریشه مزه مزه خیلی خوب مزدار باید. نام چیه؟ نام چه رضا زود بیا بچه. آنه یعنی ما در چکانه رسیدی بخیر. یعنی خشای ما مسته مگر یاره اینجی یه پروانه خب
بچه لالش که یک نام دیگر را تجویز داد. کدام نام گفتی؟ اچ آفیشل. اچ آفیشل یعنی که عبدالحمید آفیشل. در نظر شما کدامش خوب است؟ نظر کردو نظر بگین حمید بادن خوبه یا اچ آفیشل خوب است؟ دوستا دیگه ایدی تر باریش هست دیگه جایی تمام شد خالی. رمضان دیگر نام آدی بچه که عجب خیف کنه. شهر طرف سیل کنی که بارش باریده رهی اوه شکی والله یار بارش زیاد کنه اینجی کم سیلم رهیش بسیار مزه میده. टमाटर आउनु یار این من بعد اردوش بس بچه دیگه تمام شد درد دی نه خیلی خدا نمانده چکو چه در منشه مایی رو چکو کی بخوری یار رمضان جای خالی رمضان میره رضا نبی دیگه دوستا تمام کسا جایش خالی مام در تکانه مددم داشته اینا مایی این حال مایی میده این حال سخنه مایی رو بینده جلدش بچه که گوشنگی کش هلا وقت کم مقابله سخت یار یک امور واز نمیتنی بیچم یار مرم چاقوره انترش وانا چاقور بده کارش کرد چاقو اینا چاقو ما چاقو اینا یک لحظه بودی گپ نزن خب اینا لگب دهید اینا دیگه گوشت مایی پخته میشه دیگه موسم چطوره؟ موسم خوبه یار امیر دمیج که استاد علم بود یک بانسری میکرد میزد نه موسم هی عاشقانه بیخی میچسبید والله همون گانیش یاد داره موسم هی عاشقانه امور چطور میخوانه کدام را؟ همین گانه لطاکی هستن موسم هی عاشقانه بسیار بهترین موسم یار او مبودک دسترخان مسترخان خوار کرد یار نر بلش مساله انداختم نه چیزا خو اوه مرش قیلکو او مرچ حال خو ناشتا کی بسیار نموت قیلکو لیمبو منده اما تا ثابت بلی نه چطوره نه قیلکو بلش پختم نک دی آتش بنده آتش بنده مگه این سیدن الگ فول ریسکی کی ما مگه فول ریسک اونجی چپا میشه او بچه نه میشه صبر آتش یار اونجی نیلو چپا میشه امور دتا بیلو صبر یک میشه آتش گل شد یار ماز گیس بیلو نه میشه هیچی نماره او اینی چیز بالکو اینی بالکو آنجا که نمیشه خوبه اینا گوشت مایی تو نیمایی تو نمایی اون آتش واپسی چیز کو قیلا کو مرج ما
بالن دسترخوان بندازین بس. آخه تیست شوره مزیدار شی. تیست کنین. چه کنی؟ چطوره؟ یا بهترین است. لیکن نمکش کم الکاسه. نمک شلکه؟ یا نه سعی نمکش. چون او خود از نمک داره نه؟ تو نیمایی نمک داره. همزو وجه ننداختم. نه خوب کردی. بنداختم کم ننداختم. مرزی تو. خود چطور تیر شد؟ یاره بیخی زبردست، بسیار زبردست. جای رمضان خالی یاره، رمضان، نبی، رضا. اونا نه او خو چیزه. او امروز ما دا گفت ما پنجشنبه واپس مارم نه. باز رفت دیگه بیچاره. یار امروز ما آمدی همینجی بسیار زبردست موسم بود، کم باریش هم کرد. زیاد مزه داد دیگه. جای دوستا خالی همینجی امروز نه ویدیوی از ما در اختتام میرسه. تا ویدیوی آینده را خدا حافظ ناصر تمام شما. هر کس که ویدیو خوش آمد لایک کامنت و سابسکرایب ضرور کنه.